الرحمن الرحیم. روز قدس امسال یک خروش بین المللی علیه رژیم غاصب صهیونیستی خواهد بود. یعنی امسال اگر سالهای قبل روز قدس رو کشورهای اسلامی فقط برگزار می‌کردند، امسال به احتمال زیاد در کشورهای غیر اسلامی هم روز قدس با عظمت انشاءالله برگزار خواهد شد. امیدواریم انشاءالله ملت ایران مثل همه موارد این بار هم در این روز بدرخشه به حرمت محمد و آل محمد. این شکست قطعا ادامه پیدا خواهد کرد. این تلاش‌های مذبوحانه هم مثل این کاری که در سوریه مرتکب شدن که البته سیدیشو خواهند خورد. این کارها هم به دردشون نمیخوره و علاج نمیکنه مشکلشون رو. اونها در یک تله‌ای افتادن به دست خودشون رو در یک تله‌ای انداختن که امکان نجاتشون وجود نداره و روز به روز رژیم ضعیفتر خواهد شد و به زوال و انهدام انشاءالله نزدیکتر خواهد شد و امیدواریم ببینند جوانهای امروز ما اون روزی رو که قدس شریف در اختیار مسلمان هاست و در اون نماز خواهند گذارد و بتوانند دنیای اسلام بتوانه انشاءالله نابودی اسرائیل رو جشن بگیره.